ساعت 2 بامداده و یه غول آهنی داره تو سکوت محض میشینه روی باند فرودگاه مهرآباد. قضیه چیه؟ شاید فکر کنید یه پرواز مسافری عادیه، ولی با توجه به دم هواپیما دقت کنید. لوگوی معروف ایروفلوت روسیه است. اما نکته عجیب و ترسناک ماجرا اینجاست. این پرنده 200 میلیون دلاری حتی یک مسافر هم نداره. کاملا خالیه. سوال اصلی اینجاست. چرا روسیه که خودش ابرقدرت نظامی هواییه باید عزیزترین و گرونترین داراییش رو بفرسته به کشوری که خودش 40 سال توی بدترین تحریم‌های هوایی گیر کرده؟ مگه ما خودمون دنبال قطعه نبودیم؟ پس اینجا چه خبره؟ این یه سفر تفریحی نیست رفقا. این هواپیما اومده که اینجا بستری بشه. ماجرا خیلی پیچیده‌تر و خفن‌تر از تعمیر ساده است. داریم در مورد یه بیمارستان سری حرف میزنیم که غرب رو حسابی شوکه کرده. ولی صبر کنید. داستان فقط راجع به فرودگاه و یه هواپیما نیست. پشت این فرودگاه مخفیانه یه فاجعه و بحران 10 میلیارد دلاری پنهون شده که اگه ندونید عمق شاهکار ایرانی رو درک نمی‌کنید. بیاین به عقب برگردیم تا ببینیم که دنیا چطور زیر و رو شد. برگردیم به سال 2022. درست لحظه‌ای که ورق برگشت. شرکت بوئینگ و ایرباس، دو تا از غول‌های دنیای هوایی، یهو آب پاکی رو ریختن رو دست روسیه و گفتن خدا حافظ. حالا نتیجه چی شد؟ 800 فروند هواپیمایی مدرن مون تو دستشون. اونم بدون حتی یه پیچ یدکی. تصورش هم ترسناکه. یه ناوگان 10 میلیارد دلاری که داره جلوی چشمشون تبدیل میشه به بزرگترین کوه آهن‌گرازه دنیا. روسیه کشور پهناوریه. بدون هواپیما یعنی فلج کامل برای اون کشور. میشه گفت که روس‌ها بعد از این اتفاق واقعا مستاصل شده بودن. حاضر بودن برای یه قطعه کوچیک یا یه تعمیر ساده هر هزینه‌ای رو بدن. این پرنده ها مریض بودن و نیاز به یه جراح پنجه طلا داشتن که دل و رودشون رو بریزه بیرون و دوباره زندهشون کنه. اما مشکل اینجا بود که آمریکا خط و نشون کشیده بود. گفته بود هر کی به روسیه کمک کنه خودش هم تحریم میشه. پس روس‌ها با ناامیدی رفتن سراغ دوستای قدیمیشون، یعنی چین و هند. فکر می‌کردن اونها حتما کمک میکنن، ولی جوابی که شنیدن اصلا انتظارشو نداشتن. میشه گفت که چین و هند با اون همه ادعا عقب کشیدن. و حالا چی شد که نگاه‌ها بعد از چین و هند چرخید به یک گزینه غیر ممکن؟ فکر می‌کردین چین و هند که شرکای تجاری روسیه هستن میان وسط؟ اصلا اونها تا اسم تحریم سنگین آمریکا اومد وسط حساب کار دستشون اومد و از ترس اینکه بازار جهانی رو از دست بدن خیلی شیک عقب کشیدن. حالا روسیه مونده با یه دنیای در بسته. روی نقشه نگاه کردن. فقط یه گزینه اومد روی میز. اونم ایران. اما این انتخاب برای دنیا شبیه یه جوک بود. رسانه‌های غربی میگفتن ایران، اینا که خودشون هواپیماهاشون با سلام و صلوات میپره و ناوگانشون فرسوده است. ولی چیزی که دنیا نمیدید و پشت پرده اتفاقی که میافتاد یه چیز دیگه ای بود. میشه گفت که ایران توی این 40 سال بیکار ننشسته بود. ما مجبور شده بودیم برای بقا تبدیل به بزرگترین شبکه تعمیرات تخصصی و زیرزمینی دنیا بشیم. ما دیگه یه قربانی ضعیف نبودیم. ما تبدیل شده بودیم به استادان بی‌رقیب دور زدن تحریم. جایی که بقیه تسلیم می‌شدن، مهندسای ما تازه کارشون شروع می‌شد. میشه گفت که روسیه با تردید و ناچاری اومد سمت ایران. ولی خبر نداشت که قراره پای چه کاغذی رو امضا کنه. قراردادی که نه تنها هواپیماهاشون رو نجات داد، بلکه برای اولین بار جهت رودخونه دلاری رو به سمت ایران کج کرد. سال 1402 دقیقاً همون نقطه‌ای بود که تاریخ هوایی ما ورق خورد. تفاهم‌نامه‌ای بین ایران و روسیه امضا شد که رسما پای غول‌های روسی رو به آشیانه‌های ما باز کرد. اونم نه برای یه تعویض روغن ساده. صحبت از چک سنگین یا همون سی چک هستش. یعنی هواپیماها رو قشنگ لخت میکنن و تمام قطعات حیاتی رو دونه دونه بازرسی میکنن. کاری که اصلا شوخی بردار نیست. اما شاهکار اصلی این ماجرا فنی نیست دوست من، بلکه اقتصادیه. تا دیروز ما باید با 1000 تا بدبختی دلار جور میکردیم و چمدون میبردیم اونور آب تا شاید، فقط شاید، یه قطعه بهمون بفروشن. ولی با این قرارداد شیر فلکه کاملا برعکس چرخید. حالا میشه گفت که این روس‌ها هستن که دارن به ما دلار و یورو میدن تا کارشون راه بیفته. ما رسما از یه خریدار تحریمی تبدیل شدیم به فروشنده های خدمات تک
ولی سوال اصلی اینجاست: کی جرأت کرد دست به همچین هواپیماهای مدرن و پیچیده‌ای بزنه؟ کی مسئولیت این جراحی چند میلیون دلاری رو گردن گرفت؟ بیایید بریم سراغ اون ارتش نامری که توی دل آشیانه‌های ایران دارن معجزه میکنن. درهای اون آشیانه‌های غول‌پیکر رو باز کنید تا با قهرمان‌های واقعی این داستان روبرو بشید. صدها مهندس و تکنسین جوان ایرانی که دارن مثل ساعت دقیق کار میکنن. اشتباه نکنید، اینها یه مشت تعمیرکار ساده نیستن که فقط آچار دستشون باشه. اینها دقیقاً حکم جراحان قلب رو دارن. اون وقت چرا جراح؟ چون موتور جت جای آزمون و خطا نیست. یه اشتباه میکرونی یعنی یه فاجعه و سقوط. برای همین این بچه‌ها باید با وسواس دیوانه‌وار کار میکردن تا حتی ناظرهای خارجی رو هم انگشت به دهن بذارن. نکته شاهکار ماجرا اینجاست: این نخبگان دارن به ریال حقوق میگیرن، اما خروجی دستشون ارزش خالص دلاری داره، یعنی بالاترین کیفیت با رقابتی ترین قیمت. میشه گفت که همون چیزی که روس‌ها رو مشتری دائم ایران کرده. این یعنی کار واقعی برای نخبگانی که اگه این صنعت نبود شاید الان اونور دنیا بودن. ولی یه سوال: این جراحا دقیقاً دارن دل و روده چی رو میریزن بیرون؟ بیایید بریم جلوتر و دست بذاریم روی پیچیده ترین و ترسناکترین قطعه هواپیماها که باز کردنش دل شیر میخواد. حالا وقتشه که بریم سراغ قلب تپنده ماجرا، اونم موتور توربوفن. اینجا دیگه صحبت از موتور ماشین نیست که 4 تا پیچ داشته باشه. داریم در مورد یه هیولای پیچیده صنعتی حرف میزنیم که بیشتر از 25,000 قطعه داره. تصور کنید 25,000 قطعه که باید مثل یه ساعت سوئیسی کنار هم کار کنن. باز کردن دل و روده این غول خودش یه پروژه وحشتناکه، چون هر قطعه باید با دقتی در حد مو سر جای خودش باشه. یه اشتباه در حد میلیمتر یا حتی کمتر، اون بالا توی آسمون یعنی فاجعه، یعنی آتشبازی و سقوط و به خطر انداختن جون آدم‌ها. میشه گفت که دنیا فکر میکرد که ما نهایتاً یه مشت تعویضکار ساده‌ایم، یعنی قطعه خراب رو برمی‌داریم و نوش رو دوباره میسازیم. اما زهی خیال باطل. ما اینجا به دانشی رسیدیم که پیچیده ترین ماشین‌های ساخت بشر رو ریز به ریز میشناسه و تحلیلش میکنه. ولی صبر کنید، باز کردن موتور یه بحثه، تعمیرش هم یه بحث دیگه. یه سوال ترسناک اینجا باقی میمونه. فرض کنید موتور رو باز کردیم و دیدیم پره‌های توربین ذوب شده یا حتی ترک خورده. تحریم که هستیم، نه کسی بهمون قطعه میفروشه نه نقشش رو بهمون میدن. حالا باید چه خاکی تو سرمون بریزیم؟ اینجاست که جادوی ایرانی خودش رو نشون میده. وقتی به بنبست میخوریم، ایرانی ها تازه موتور خلاقیتشون روشن میشه. همونطور که گفتیم قطعه نیست و آمریکا هم تحریممون کرده. خب به درک خودمون میسازیمش. این حرف شاید ساده باشه، ولی تو دنیای هواپیمایی ساختن پره توربین حکم کیمیاگری رو داره. این پره ها باید توی جهنم موتور زیر فشار وحشتناک و دمای ذوب دووم میارن. به نظرتون آلیاژش از چیه؟ اونم از فرمول سری شرکت‌های غربی که کسی جرئت نداشت سمتش بره. اما شرکت‌های دانش بنیان ما مثل MAPNA و برو بچه‌های نخبه آستین رو بالا زدن و غیر ممکن رو ممکن کردن. اونها این آلیاژهای فوق پیشرفته رو مهندسی معکوس کردن و قطعه‌ای ساختن که مو نمیزنه با نمونه اصلی. حتی بعضی وقتا آزمایشگاه‌ها میگفتن کیفیت قطعه ایرانی از اصلیش هم بهتره. اینجا دیگه بحث تعمیر نیست. ما رسما از یه تعمیرکار آچار به دست تبدیل شدیم به سازندگان تکنولوژی‌های تک. این همون برگ برنده‌ایه که محاسبات غرب رو به هم ریخت. حالا موتور بسته شده. قطعه ایرانی هم رفته تو دلش. ولی هنوز یه مرحله نفسگیر مونده. از کجا معلوم که این قطعه توی آسمون دووم بیاره؟ وقتشه بریم سراغ اتاق شکنجه تا ببینیم که این موتور جدید مرد میدونه یا نه. اینجا اتاق تسته، جایی که حکم مرگ و زندگی پروژه صادر میشه. همه پشت شیشه‌های ضد گلوله ایستادن. دستا عرق کرده و چشم‌ها دوخته شده به مانیتورها. وقتی موتور روشن میشه، اولش صدای آروم، ولی بعد کم کم تبدیل میشه به یه غرش ترسناک که زمین و زمان رو میلرزونه. دمای داخل موتور لحظه به لحظه میره بالا. 600 درجه، 800 درجه و حالا 1000 درجه سانتیگراد. این همون لحظه‌ایه که نفس همه حبس شده. اگر اون قطعه ایرانی نتونه این جهنم حرارتی رو تحمل کنه، موتور منفجر میشه و آبروی فنی یه ملت میره هوا.
ثانیه‌ها مثل سالها میگذرن. ولی نمودارها چی میگن؟ همه چیز ثابته. موتور مثل ساعت کار میکنه و قطعات ایرانی سربلند از این تست آتش میان بیرون. میشه گفت که این فقط یه تست موفق نبود. این یعنی ما تونستیم استانداردهای سختگیرانه جهانی رو پاس کنیم و گواهینامه بین‌المللی رو بگیریم. حالا دیگه نه تنها روسا بلکه دنیا فهمیده که کار ایران شوخی بردار نیست. ولی یه سوال اصلی، این موفقیت فنی چه نونی برای سفره ایران داره؟ بیاین از اتاق تست بیایم بیرون و ببینیم که این صدای قررش چطور تبدیل میشه به صدای شیرین پول برای ملت ایران. بیایید رو راست باشیم. تعمیر هواپیما فقط عشق و حال فنی نیست. بحث یه تجارت توپل و نقد دلاریه. هر یه دونه از این غول‌ها که تو آشیانه‌های ما سرویس میشه، چکش به دلار پاس میشه. اونم نه 1000 و 2000 دلار. داریم در مورد میلیون‌ها دلار سود خالص برای هر فروند حرف میزنیم. ولی نقطه طلایی ماجرا این اعداد نیستن. نکته اینه که این پول بوی نفت نمیده. این دلارها حاصل کندن زمین و خام فروشی نیستن. حاصل مغز و تخصص بچه‌های همین سرزمینه. ایران با این حرکت داره یواش یواش تبدیل میشه به هاب تعمیرات هوایی کل منطقه. تصور کنید روزی رو که صف ایرلاین‌های خارجی برای تعمیر تو ایران از صف نفتکش‌هامون طولانی تر بشه. این یعنی یه قدم واقعی برای اینکه اقتصادمون از اون شیر نفت لعنتی جدا بشه و روی پای دانش خودش وایسه. پول تو جیب ماست. هواپیما هم پرید و رفت. خب ما راضی، روس‌ها هم راضی. ولی اون طرف دنیا کسایی که فکر می‌کردن با تحریم ما رو فلج کردن، وقتی این صحنه رو دیدن چه حالی شدن؟ حالا بریم سراغ فینال ماجرا، یعنی مات شدن غرب. به این غول آهنی که معلق توی هواست خوب نگاه کنید. وزنش 3200 تنه. میدونی یعنی چقدر؟ تصور کنید 2000 تا ماشین رو بستید به هم و فرستادید آسمون. یه اشتباهی کوچیک، فقط یه تکون اضافه کافیه تا همه چیز توی چند ثانیه نابود بشه و بریزه کف دریا. اما داستان فقط درباره آهن، وزن و جرثقیل نیست. قصه درباره یه طلسم سنگین 20 ساله است که روی این پروژه سایه انداخته بود. اینجا فاز 11 پارس جنوبیه. دقیقاً نقطه صفر مرزی. جایی که همسایه‌ها دارن با سرعت نور گازها رو میمکن و میبرنشون. و ما 20 سال بود که دستامون بسته بود و فقط تماشا میکردیم. هر ثانیه تأخیر توی این پروژه یعنی آتش زدن پول تو جیب من و شما. شرکت‌های خارجی اومدن، قول دادن، امضا کردن، ولی تا بوی تحریم به مشامشون خورد، همه چی رو گذاشتن و فرار کردن. همه گفتن اینجا نفرین شده است. گفتن تکنولوژی فشار افزایی نداریم. گفتن که این کار نشدنیه و باید قیدش رو بزنیم. و ما موندیم و یه میدان گازی خالی و دستای خالی وسط امواج. ولی ایران تصمیم گرفت بزرگترین ریسک تاریخ مهندسی دریایی خودش رو انجام بده. قرار شد کاری بکنیم که توی دنیا انگشت شماره و هیچ کس باورش نمیشد. ولی چطور می‌خواستیم بدون خارجی‌ها یا مهندساشون این طلسم رو بشکنیم؟ کی جرأت کرد بره تو دل این خطر و جلوی این ضرر رو بگیره؟ برگردیم به سال 96. روزی که فکر می‌کردیم دیگه همه چی تمومه. توتال فرانسه اومد و یه قرارداد 4.5 میلیارد دلاری با همون بست. قرار بود تکنولوژی‌های خفن بیارن و کار رو یسره کنن. اما تا تعقیب ترقی خورد و آمریکا از برجام رفت بیرون و از اونور فرانسوی‌ها هم چمدون‌هاشون رو بستن و بی خداویسی گذاشتن و رفتن. گفتیم عیبی نداره، چینی‌ها هستن. CNPC چین اومد وسط. گفتیم رفیق روزهای سخت ما. ولی اونها هم بدجور ترسیده بودن. تا بوی تحریم اومد چینی‌ها هم پشت ما رو خالی کردن. فاز 11 شد، تنها فاز یتیم پارس جنوبی که هیچ کس نمیخواستش.
و در نهایت ما موندیم و یه نقشه‌ای که داشت خاک می‌خورد و یه دریای کاملا خالی. 20 سال زمان طلایی این مملکت همینجوری سوخت و رفت. دنیا با یه لبخند تلخ بهمون نگاه می‌کرد و میگفت شما تکنولوژی فشار افزایی ندارید. بی خیال این گاز بشید. واقعا هم شرایط ما تعریف دقیق بنبست مطلق بود. هیچ شرکت خارجی جرأت نداشت حتی یه دونه پیچ به ما بفروشه. حالا ما مونده بودیم و سر یه دوراهی وحشتناک و سرنوشت ساز. یا باید تسلیم می‌شدیم و می‌دیدیم که سرمایه ملی دود بشه و بره هوا، یا باید یه راه غیر ممکن و دیوانه‌وار رو امتحان می‌کردیم. راهی که حتی خود مهندسای توتال جرأت انجامش رو نداشتن. اما اون راه مخفی چی بود که یهو ورق رو برگردون؟ حالا چرا اینقدر عجله داشتیم؟ چون قضیه مرگ و زندگی بود. پارس جنوبی یه سفره مشترک بین ما و کشور قطره. اما اونا منتظر ما نمیمونن که با هم تعارف تیکه پاره کنیم. قطری‌ها داشتن با قوی ترین کمپرسورهای دنیا گاز رو میمکیدن. عین جارو برقی غول‌پیکر که ثروت ما رو میکشید سمت خودش. هر یه روزی که ما این پروژه رو عقب مینداختیم، میلیون‌ها دلار پول نقد از جیب من و شما میرفت تو جیب اونا. اعداد و ارقام ضرر روزانه واقعا سرگیجه‌آور و ترسناک بود. میشه گفت که ما داشتیم تو روز روشن غارت میشدیم و فقط نگاه میکردیم. ساختن یه سکوی جدید برای اینجا حداقل 5 سال زمان میبره. 5 سال یعنی یه فاجعه اقتصادی تمام عیار برای کشور ایران. ما اصلاً وقت نداشتیم. پس باید یه راه میانبر پیدا میکردیم. اونم یه راه خیلی سریع و کاملا دقیق. مهندسای ایرانی دور هم جمع شدن و یه نقشه عجیب کشیدن. میشه گفت که یه ایده دیوانه‌وار رو گذاشتن روی میز که همه شوکه شدن. گفتن حالا که وقت نداریم بسازیم، چرا یه چیز آماده رو نیاریم اونجا؟ پیشنهاد دادن یه سکوی کامل رو از یه جای دیگه بکنیم و بیاریم توی منطقه 11. اولش شبیه فیلم علمی تخیلی بود و کسی باور نمی‌کرد. آخه مگه میشه یه سازه 3200 تنی رو همینجوری جابجا کرد؟ اینجا بود که عملیات غیر ممکن جراحی قلب دریای ایران کلید خورد. میشه گفت ایده این بود: یه پیوند عضو عجیب و غریب، اونم وسط خلیج فارس. سکوی فاز 12 داشت اون گوشه واسه خودش خاک می‌خورد. تولید گازش کم شده بود و دیگه صرف نمی‌کرد که اونجا روشن بمونه و کار کنه. گفتیم چرا دوباره بسازیم؟ همینو ور می‌داریم میبریم فاز 11. ولی گفتنش آسونه. حرف از جابجایی یه ساختمون 10 طبقه از فولاده. اونم سازه‌ای که سال‌هاست کف دریا جوش خورده و سفت شده. تو دنیای مهندسی به این کار میگن جراحی قلب باز، اونم توی دریا. معمولاً همچین سکوها رو توی خشکی میسازن و میارن نصبشون میکنن. اما اینکه یه سکوی نصب شده رو بکنی و ببری یه جای دیگه، این کار توی دنیا انگشت شماره و خیلی اصلا سمتش نمیره. کوچکترین خطا یعنی کج شدن سازه و سقوط توی اعماق آب. مهندسای خارجی که شنیدن گفتن دیوونه اید، ریسکش خیلی بالاست. ولی اگه موفق میشدیم یهو 5 سال توی زمان جلو میافتادیم. میشه گفت که 5 سال تولید گاز زودتر یعنی میلیاردها دلار سود خالص و نقد. پس تصمیم نهایی گرفته شد. سکوی 3200 تنی باید کنده میشد. نقشه ها آماده شد. محاسبات انجام شد. و از اون طرف تیم ها هم به خط شدن. اما یه مشکل بزرگ هنوز وجود داشت که حل نشده بود. ایده روی کاغذ قشنگ بود، ولی زور و بازوی کی به این قول 3200 تنی میرسید؟ برای بلند کردن این وزنه وحشتناک به یه هیولا نیاز داشتیم. یه ابرقهرمان آهنی که بتونه این بار رو از روی دوش دریا برداره. این شما و این هم قوی ترین کشتی جرث صغیردار کل منطقه. اسمش اوشیانیک 5000. یه هیولای واقعی که متعلق به ایرانه. این غول دریایی میتونه تا 5000 تن بار رو راحت بلند کنه. برای مثال یعنی میتونه همزمان 30 تا هواپیمای بوئینگ رو بلند کنه. طولش به اندازه 2 تا زمین فوتبال چسبیده به همه. وقتی کنار بقیه کشتی‌ها وای میسته، اونا شبیه قایق اسباب بازی کنارش هستن. توی کل خلیج فارس فقط همین یه دونه کشتی زورش به سکوی ما میرسید. بدون این غول آهنی اصلا نمیشد به جابجایی این سکو فکر کرد. این کشتی فقط یه جرث صغیر نیست. میشه گفت که یه شهرک شناور مجهزه. روش باند هلیکوپتر داره و صدها نفر میتونن توش زندگی کنن. وقتی بازوهای غول‌پیکرش باز میشه، سایش کل دریا رو میپوشونه. وقتی این کشتی اومد و کنار سکوی 12C لنگر انداخت و آماده شد، حالا ابزار قدرت جور شده بود و همه چیز مهیای عملیات بود. ولی این کشتی با همه زورش بدون مغز متفکر فقط یه تکه آهنه.
این هیولا نیاز به کسانی داشت که بتونن رامش کنن و بهش فرمان بدن. بریدن پایه‌های سکو و وصل کردنش به قلاب‌های این جرثقیل بزرگ کار هر کسی نبود. نیاز به دقتی در حد میلیمتر داشت. اونم وسط موج‌های دریا. اینجا بود که ارتش متخصصین وارد میدون شدن. کسایی که باید جونشون رو کف دستشون میگرفتن و میرفتن زیر آب. قراره با مردان نامری این عملیات بزرگ آشنا بشیم. ولی داستان فقط آهن و فولاد نیست. بحث غیرت و مهارت آدم هاست. صدها مهندس و جوشکار ایرانی ریختن وسط دریا. اونم روی خود سکو. بهشون میگن ارتش کلاهزردها. قهرمان‌های واقعی و بینام این ماجرا. کارشون شبانه روزی بود. اونم توی گرما و رطوبت کشنده جنوب. حالا مأموریتشون چی بود؟ اونم جدا کردن سکو از پایه‌هایی که تو بستر دریا بودن. فکر نکنید با یه اره برقی معمولی میشه این همه آهن‌های ضخیم رو برید. باید برش‌های میلیمتری می‌زدن. اونم وقتی که موج مدام زیر پاشون می‌کوبید. میشه گفت که اگه یک طرف رو زودتر یا حتی کج می‌بریدن، تعادل کل سازه به هم می‌خورد. اون وقت بود که وزن 3200 تنی لنگر مینداخت و فاجعه به بار میومد. میشه گفت که فشار روانی روی این تیم وحشتناک بود. جای هیچ آزمون و خطایی نبود. مهندسا با دوربین‌های لیزری لحظه به لحظه زاویه رو چک می‌کردن. جوشکارها توی وضعیت‌های خطرناک و معلق دقیق‌ترین کار رو باید انجام میدادن. این برش‌ها حکم امضای نهایی رو داشت. اونم برای شروع فاز اصلی عملیات. بالاخره آخرین اتصال‌ها با موفقیت قطع شد و سکو آزاد شد. و بعد قلاب‌های غول‌پیکر جرثقیل اوشیانیک اومد پایین و به سازه وصل شد. سکوت سنگینی کل منطقه و عرشه را گرفت. فقط صدای باد می اومد. همه نفس‌هاشون رو توی سینه حبس کردن. چون رسیده بودیم به لحظه وحشت. میشه گفت که دقایقی که دیگه راه برگشت نداشت و همه چیز روی لبه تیغ بود. اون لحظه‌ای بود که 3200 تن فولاد باید از جاش کنده میشد و میرفت توی هوا. به نظرتون کابل‌های این جرثقیل تحمل این وزن رو داشت یا جلوی چشم همه پاره شد؟ فرمان لیفت صادر شد و موتورهای اوشیانیک با تمام توان نعره کشیدن. کابل‌های فولاد و ضخیم مثل تارهای گیتار کشیده و صفر شدن. صدای ناله فلز و جیرجیر کابل‌ها ترسناکترین موسیقی دنیا بود. همه میخکوب شده بودن و به اون کوه معلق 3200 تنی نگاه میکردن. فقط کافی بود یک کابل پاره بشه یا یه باد ناگهانی تعادل رو به هم بزنه. اون وقت سازه سقوط میکرد و بزرگترین فاجعه صنعتی ملی ایران رقم میخورد. جرثقیل به کار افتاد و بالاخره سکو با یه تکون ترسناک از پایه‌هاش جدا شد. این سنگین ترین وزنه‌ای بود که تا حالا تو تاریخ دریایی ایران بلند میشد. یه ساختمون 10 طبقه عظیم که معلق بین آسمون و دریا داشت تاب میخورد. به این صحنه میگن رقص مرگ، چون کنترل کردنش اعصاب فولادی میخواد. اپراتور جرثقیل با خونسردی عجیب این غول رو سانت به سانت چرخوند. باید سکو رو خیلی آروم و دقیق میذاشت روی عرشه خود کشتی. وقتی پایه‌های سکو روی عرشه اوشیانیک نشست، صدای نفس راحت همه در اومد. اشک شوق تو چشم خیلی از مهندسا و کارگرها حلقه زده بود. عملیات غیر ممکن فاز اولش انجام شد، ولی هنوز برای جشن گرفتن خیلی زود بود. ما فقط سکو رو کندیم و گذاشتیمش توی کوله پشتی این کشتی غول‌پیکر. حالا داستان ترسناکتر تازه شروع شد. حمله یه وزنه 3000 تنی با مرکز ثقل بالا، اونم وسط دریای بیره. کوچکترین موج میتونست کشتی رو واژگون کنه و همه چیز رو غرق کنه. حالا سفر دریایی با این بمب ساعتی شروع شد. سفری که تهش معلوم نبود. کشتی اوشیانیک موتورهاش رو روشن کرد و آروم آروم به سمت فاز 11 راه افتاد. تصور کنید یه ساختمون 10 طبقه رو عمودی گذاشتید پشت یه وانتبار. این سکو فقط سنگین نبود، قدش هم خیلی بلند بود و مرکز ثقلش هم بالا بود. این یعنی بدترین کابوس برای حفظ تعادل یک کشتی توی دریای آزاد. کافی بود یه موج کج بیاد یا فرمون یه ذره اشتباه و تند بپیچه، کشتی لنگر مینداخت و 3000 تن سرمایه ملی کله پا میشد توی آب. کاپیتان و تیم تعادل چشم از مانیتورها بر نمی داشتن، اونم حتی یه لحظه. حرکت کشتی اونقدر آروم و با احتیاط بود که انگار زمان وایساده. میشه گفت که میلیاردها دلار پول و آبروی فنی کشور روی این آبها شناور بود.
سکوت و استرس توی اتاق فرمان موج میزد تا کیلومترها مسیر طی بشه. هر مایلی که جلو میرفتن مثل رد شدن از میدون مین واسه اونا بود. اما بالاخره بعد از ساعتها دلهره شبه پایه‌های فاز 11 دیده شد. اوشیانیک سالم رسید، ولی هنوز نفس راحت کشیدن برای همه ممنوع بود. رسیدن به مقصد فقط نصف راه بود. غول مرحله آخر تازه بیدار شده. حالا باید این سازه عظیم رو از روی کشتی دوباره بلند می‌کردن و باید میذاشتنش روی پایه‌های جدیدی که مثل میخ از آب زده بودن بیرون. فکر می‌کنید مثل گذاشتن در قابلمه است؟ نه، اصلاً اینجوری نیست. باید با سوراخ‌های زیر سکو دقیقاً مشی می‌شد. و از اون طرف حتی با لوله‌های پایه‌ای توی آب. اونم نه با اختلاف متر، بلکه با دقت عجیب و باور نکردنی میلیمتر. یه تکون اضافه یا یه برخورد محکم میتونست پایه‌ها رو له کنه و همه چیز همونجا تموم بشه. میشه گفت که دوباره جرس صغیر نعره کشید و سکو رو بین آسمون و دریا معلق کرد. رسیدیم به حساس‌ترین سکانس. اونم نخ کردن سوزن با یه وزنه 3200 تنی. باید پایه‌های سکو دقیق، تاکید میکنم دقیق، میرفت تو پایه‌های جکت. دریا شوخی نداشت و موج‌ها دائم سعی میکردن تعادل رو به هم بزنن. اگه یه پایه کج وارد میشد، آهن‌ها له میشدن و همه چی نابود میشد. غواص‌های دلاور ایرانی اون پایین تو عمق آب چشم و گوش فرمانده‌ها بودن. دستور میدادن چپ چپ، حالا 1 میل به راست، آروم رو به پایین، به سمت بالا. ثانیه‌ها مثل ساعت میگذشت و همینجوری هدایت میکردن. فشار خون همه چسبیده بود به سقف. سکو با اون عظمتش سانت به سانت پایین می اومد و به هدف نزدیک می شد. یه صدای تق سنگین اومد و لرزه افتاد به تن پایه‌های توی آب. سکو قفل شد. اونم دقیق. انگار از روز اول برای همینجا ساخته شده بود. بلافاصله جرقه جوشکاری زیر آب روشن شد تا کار رو یکسره کنن. میشه گفت که صدای فریاد شادی مهندسا سکوت خلیج فارس رو شکست. اشک شوق و خستگی قاطی شده بود. ما تونسته بودیم غیر ممکن رو ممکن کنیم. یه سازه بلا استفاده حالا تبدیل شده بود به قلب تپنده فاز 11. میشه گفت که این موفقیت فنی دهن همه اون شرکت‌های خارجی رو بست. ولی صبر کنید. ما این همه خطر رو نکردیم که فقط پوز مهندسی بدیم. این آهن قراضه دیروز الان تبدیل شده به یه ماشین چاپ پول. میدونید روشن شدن مشعل این سکو یعنی چقدر پول نقد واسه کشور؟ حالا بریم ببینیم که ته این شاهکار مهندسی چه گنجی واسه مردم ایران داره. آیا میدونید بزرگترین بحران صنعت ایران تو 30 سال اخیر چی بوده؟ نه جنگ، نه تحریم، نه حتی کمبود نفت. چیزی که نزدیک بود کل صنعت فولاد کشور رو زمینگیر کنه، بلکه وابستگی مرگبار به فناوری خارجی بود. تا همین چند سال پیش برای تولید هر تن فولاد توی ایران مجبور بودیم سالانه 2 میلیارد دلار پول به شرکت‌های خارجی بدیم. اون هم فقط بابت حق امتیاز استفاده از تکنولوژی‌های قدیمی. یعنی اگه یه روز اون شرکت‌ها تصمیم می‌گرفتن که دیگه بهمون آهن ندن، کل خط تولید 20 کارخونه عظیم کشور از ذوب‌آهن اصفهان گرفته تا فولاد مبارکه یه بار خاموش می‌شدن. این فقط یه عدد خوش نیست. این یعنی تهدید مستقیم شغل 150,000 کارگر. این یعنی فلج شدن پروژه‌های ملی مثل راه آهن، پلسازی و ساخت و ساز. حتی بعضی از تحلیلگرهای خارجی پیش‌بینی کرده بودند که تا سال 1404 صنعت فولاد ایران کاملا تعطیل میشه. اما یک گروه از مهندسای ایرانی تو سکوت کامل داشتن روی یه راه حل غیر ممکن کار میکردن. راه حلی که نه تنها این بحران رو برای همیشه تموم میکنه، بلکه بازار فولاد اروپا رو به لرزه میندازه. اون گروه کوچیک شرکت مهندسی معادن و فلزات همون MME بود. توی یه ساختمون ساده توی تهران یک تیم 5 نفره از نخبه‌های شیمی، متالورژی و مهندسا جمع شده بودن. هدفشون واضح بود. یه روش کاملا ایرانی برای احیای مستقیم سنگ آهن. 10 سال تمام. دور از چشم رسانه‌ها و رقبا آزمایش‌ها رو تکرار کردن. هر بار یه فرمول جدید،
یه دمای متفاوت، یه راه حل تازه. سنگ آهن رو با گاز طبیعی ترکیب می‌کردن. دمای واکنش رو پایین می‌آوردن و میشه گفت که اون کار توی ایران اون موقع غیر ممکن بود. مشکل اصلی همینه. دمای پایین یعنی مصرف گاز کمتر، آب کمتر و هزینه کمتر. اما رسیدن به این دما مثل راه رفتن روی لبه تیغ بود. بعد از هزاران تست یه روز نتیجه اومد. یه پودر خاکستری نقره‌ای که آهن اسفنجی بود. خالص، کم مصرف، حتی بدون آلودگی. اسمش رو گذاشتن پرد، مخفف Persian Direct Reduction. حالا نوبت اثبات این اختراع به کل جهان بود. اما به نظرتون چطور این کارو کردن؟ سال 2007 بود. دفتر ثبت اختراعات آلمان تو دوسلدورف. یه مهندس ایرانی با یه پرونده قطور وارد شد. توی اون پرونده راز یه انقلاب خوابیده بود. اونم اختراع پرد. اونها اومدن تا تکنولوژی احیای مستقیم خودشون رو ثبت کنن. اونم تو قلب صنعت فولاد اروپا. کارشناسای آلمانی اول با تعجب نگاه کردن. گفتن چطور یه شرکت ایرانی میتونه یه فرایند جهانی رو اینقدر بهینه کنه؟ اما اعداد و نمودارها حرف میزدن. مصرف گاز 30% کمتر، آب 25% کمتر و حتی تولید تمیزتر. بعد از ماه‌ها بررسی مهری خورد. میشه گفت که اختراع پرد تو آلمان ثبت شد. اون هم نه یه پتنت، بلکه 4 پتنت معتبر جهانی برای طراحی راکتور، سیستم‌های احیا و کنترل فرایند و بازیافت حرارت. و اگه نمیدونید پتنت چیه، پتنت یعنی حق اختصاصی برای یک اختراع. خبر این اختراع مثل بمب تو صنعت فولاد اروپا ترکید. شرکت‌های بزرگ اول باور نمی‌کردن. فکر می‌کردن یه ادعای تبلیغاتیه. اما مدارک فنی، آزمایش‌های مستقل و گواهی‌های بین‌المللی یکی پس از دیگری اومدن. از TVU آلمان تا مؤسسات استاندارد اروپا همه تاییدش کردن. میشه گفت که پرد واقعیه و فقط یه پتنت نیست، بلکه یه پرچم تکنولوژیکیه که تو قلب اروپا برافراشته شده. و این پتنت یا همون حق اختصاصی فقط یه تکه کاغذ نبود. یه موتور انقلابی بود که میخواست صنعت فولاد رو از ریشه تو ایران عوض کنه. اگه فکر میکنید این تکنولوژی فقط یه اسم قشنگه، سخت تو اشتباهید. اینجا قراره ببینید موتور اصلی پرد چطور کار میکنه. توی روش‌های قدیمی برای مثال مثل میدرکس، برای احیای آهن کلی گاز و آب میریختن. تصور کن یک کوره عظیمو، دماش بالای 900 درجه است و انبوهی دود و بخار تولید میکنه. مهندسای ما اومدن این چرخه رو از اول ساختن. کلید کار کاهش دمای واکنش احیاست. با یه سیستم خنک کننده پیشرفته دما رو کنترل کردن. وقتی دما میاد پایین، مصرف انرژی طبیعیه که کم میشه. اینجاست که اون عدد خفن ظاهر میشه. مصرف گاز 30% کمتر از میدرکس. یعنی 1/3 گاز کمتر برای همون مقدار آهن اسفنجی. ولی فقط گاز نیست. آب هم داستان خودش رو داره. توی پرد آب مورد نیاز برای هر تن آهن 25% کمتره. این یعنی ایران منابع آب حیاتیش رو برای تولید فولاد حفظ کرد. حالا بیاین گرافیک رو ببینیم. خطوط لوله‌ای و مبادل‌های حرارتی توی یه حلقه بسته قرار دارن. بعد حرارت اضافی دوباره به چرخه برمیگرده. اتلاف انرژی تقریبا میشه گفت که اینجا صفره. حالا در کل نتیجه این همه کار چیه؟ راندمان تولید بالا میره چون مواد اولیه بهتر عمل میکنه. میشه گفت که فولاد تولیدی هم کیفیتش خیلی بالاتر میره چون به دمای کنترل شده تری ساخته شده. این یه انقلاب تکنیکیه، نه یه تغییر کوچیک. حالا سوال اصلی اینه: این عدد توی دنیای واقعی یعنی چی؟ یعنی پول؟ حالا نوبت مقایسه انفجاریه. پرد در برابر غول‌های جهانی. تکنولوژی‌های قدیمی مثل میدرکس و HYL سال‌هاست بازار رو تو دستشون دارن. اما پرد اومد تا قواعد بازی رو عوض کنه. اولین و مهمترین تفاوت هزینه سرمایه‌گذاری اولیه است. برای مثال برای ساختن یک واحد تولیدی آهن اسفنجی با میدرکس باید صدها میلیارد دلار خرج کرد. اما با پرد این رقم تا 40% کاهش پیدا میکنه. یعنی تقریبا نصف. حالا چطور ممکنه؟ چون طراحی ساده تره، تجهیزات کمتر و سیستم خنک کننده هوشمنده. دومین تفاوت هزینه عملیاتی سالانه است. تو روش‌های قدیمی قبض گاز و آب هر ماه سر به فلک میزد. ولی پرد با کاهش مصرف انرژی و آب هزینه عملیاتی رو تا 20% کم میکنه. یعنی یک کارخونه پرد سالانه 10 میلیارد دلار کمتر خرج میکنه. تفاوت فنی هم جالبه. دمای احیا توی پرد پایین‌تره.
این یعنی تجهیزات کمتر فرسوده میشن و عمر مفیدشون بیشتر میشه و میشه گفت که حتی آلودگی هم به شدت کاهش پیدا میکنه. نمودارها نشون میدن که خط قرمز پرد همیشه زیر خط آبی میدرکس و سبز HYL قرار میگیره. این یعنی برتری فقط توی آزمایشگاه ثبت نشده، توی کارخونه‌های واقعی هم تست شده. نمونهش همون پایلوت ایرانی که قبلا گفتم. مصرف گاز 30% کمتر و آب 25% کمتر. حالا تصور کنید این تکنولوژی توی یک کارخونه غول‌پیکر برای مثال توی چین یا هند نصب بشه. صرفه‌جویی‌هاش میتونه کل اقتصاد یه منطقه رو متحول کنه. این برتری فقط توی نمودارها نبود. میشه گفت که توی حساب‌های بانکی کارخونه‌ها هم خودش رو نشون داد. حالا وقتشه که حساب‌ها رو باز کنیم و ببینیم که این تکنولوژی چقدر پول رو نجات داد. اول یه نگاه به هزینه اولیه بندازیم. طراحی و ثبت جهانی پتنت پرد برای یه اختراعی که کل صنعت فولاد رو متحول کرد، کمتر از قیمت یه جت خصوصی براش خرج شد. حالا بیاین سراغ اعدادهای اصلی. هر کارخونه‌ای که از پرد استفاده میکنه، سالانه $50 میلیون فقط در بخش انرژی و آب صرفه‌جویی میکنه. این یعنی چی؟ یعنی برای مثال توی یه مجموعه 10 کارخونه‌ای یه حساب سرانگشتی بکنیم، تو 10 سال این عدد به $5 میلیارد میرسه. یعنی بودجه یک کشور کوچیک. اما جالبتر از همه زمان بازگشت سرمایه است. کارخونه دارها فقط لازم بود کمتر از 3 سال صرف کنن. اون وقت چطور؟ بذارید اینجوری توضیح بدم. صرفه‌جویی سالانه $50 میلیون در مقابل هزینه نصب و راه‌اندازی سیستم پرد که حدود $120 میلیون هستش. و بعد یعنی توی 2.5 سال همه پولش برمیگرده. و بعد میشه گفت که سود خالص برای اون کارخونه. خودتون اینو مقایسه کنید با تکنولوژی‌های خارجی که بازگشت سرمایه‌شون گاهی به 7 سال تا 8 سال میکشه. حالا این صرفه‌جویی فقط توی کارخونه‌ها نبود. کاهش مصرف گاز ملی یعنی ایران میتونه گاز بیشتری صادر کنه. سالی صدها میلیون دلار درآمد اضافی. کاهش مصرف آب هم یعنی منابع آبی کشور برای نسل‌های بعدی حفظ میشه. پس پرد فقط یه اختراع فنی نبود. یه دستگاه چاپ پول بود. اونم برای صنعت فولاد ایران. اما پشت این اعداد هزاران نفر نفس میکشیدن. اون 5000 نفر همون نیروی پشت پرده‌ای هستن که این پروژه رو زنده کردن. تصور کن یه کارخونه عظیمه. اونم پر از داربست‌ها و ماشین‌آلات. مهندسا، تکنسین‌ها و کارگرها شونه به شونه همونجا کار میکردن. این تیم 5000 نفری از متخصص‌های طراحی گرفته تا دست‌های ماهر نصب. هر کدوم توی یه بخش حیاتی بودن. یه عده روی نقشه‌های فنی خم شده بودن و یه گروه دیگه قطعات غول‌پیکر رو با دقت میلیمتری جوش میدادن. و حتی اون کارگرهای قدیمی که تجربه 40 ساله داشتن. حالا بیاین با هم گفته‌های مختصری از 3 نفرشون رو بهتون بگم. اول یه مهندس پروژه با چهره خسته اما شاد میگه ما تو MME 10 سال روی این فناوری کار کردیم. حالا با افتخار داریم میبینیمش روی صنعت کشور. دوم یه تکنسین نصب با دستای روغنی با لبخند میگه هر پیچی که بستیم حس کردیم داریم تاریخ رو میسازیم. سوم یه کارگر مجرب که تو صنعت فولاد بزرگ شده بود. با غرور میگه این دستگاه‌ها بچه‌های ما هستن و با جون و دل نصبشون کردیم. این 5000 نفر فقط عدد نبودن. میشه گفت که یه خانواده جمعی بودن. روزها و شب‌های متوالی تو گرما و سرمای کویر همشون میدونستن که دارن چیز بزرگی میسازن. یه فناوری که میتونه آینده صنعت فولاد رو تغییر بده. اونها نه تنها دستورالعمل رو اجرا کردن بلکه نوآوری کوچیک خودشون رو هم اضافه کردن. حالا این تیم 5000 نفری پیروزی اولیه رو پشت سر گذاشته و در ادامه تصمیم دارن که نه تنها ایران بلکه بازار جهانی رو هم تو دستشون بگیرن. فکر کنم بدونید که چین توی صنعت فولاد یه غول بی‌رقیبه. اونها خودشون تکنولوژی‌های پیشرفته دارن و کمتر چیزی رو از بیرون میخرن. پس وقتی خبر رسید که یه تیم ایرانی داره با چینی‌ها مذاکره میکنه، خیلی‌ها باور نمی‌کردن. اولین جلسه‌ها واقعا سخت بود. مهندسای چینی کلی سوال‌های فنی و پیچیده می‌پرسیدن تا نشون بدن که این فناوری ارزشی نداره. اما تیم ما با کوهی از داده‌های آزمایشگاهی و گزارش‌های مستقل اومده بود. میشه گفت که رقم‌ها حرف می‌زدن. 30% صرفه‌جویی گاز، 25% صرفه‌جویی آب و 40% هزینه سرمایه‌گذاری کمتر. در ادامه چینی‌ها یک گروه از متخصصانشون رو فرستادن ایران تا با چشمای خودشون واحد پایلوت رو ببینن. دیدن که چطور یک کارخونه کوچیک با نصف مصرف انرژی همون آهن اسفنجی رو تولید میکنه.
اون لحظه دیگه همه چیز عوض شد. چین فهمید که پرد نه تنها یه نوآوریه بلکه یه سلاح رقابتیه. میشه گفت که مذاکرات 9 ماه طول کشید، اما در نهایت قراردادی امضا شد که تاریخ ساز بود. قرارداد انتقال کامل تکنولوژی پرد به شرکت‌های فولادی چین به ارزش 1.5 میلیارد دلار بود. میشه گفت که این بزرگترین قرارداد صادراتی فناوری پیشرفته ایران بود. چین فقط خریدار نبود، شریک شد. حالا مهندسای ایرانی داشتن تو کارخونه‌های شهرهای چین مثل ووهان و خیلی از شهرهای دیگه نصب و آموزش یاد میدادن. اتفاقی که افتاد مثل یه سونامی توی بازار جهانی بود. کشورهای دیگه هم صف کشیدن، از جمله هند، روسیه و ترکیه. هر کدوم میخواستن سهمی از این انقلاب بگیرن. ایران از یه وارد کننده تکنولوژی تبدیل شده بود به صادر کنندش. میشه گفت که تمام این ثروت و فتح بازار یه سوال بزرگ داشت: آیا واقعا این اختراع به درد مردم عادی ایران خورد یا نه؟ بعد از اون قرارداد 1.5 میلیارد دلاری سوال مهمی پیش اومد: این همه ثروت و تکنولوژی به درد مردم عادی هم میخوره؟ میشه گفت که پاسخ رو میشه توی بازار آهن ایران پیدا کرد. قیمت‌ها آرومتر شدن چون با پرد هزینه تولید آهن داخل کشور به شکل قابل توجهی کم شد. این یعنی آهن‌آلات ساختمانی، لوله‌ها، تیراهن‌ها برای مردم ارزان‌تر در اومده. برای مثال یه خانواده که خونه میسازه حالا میتونه با هزینه کمتری مساله با کیفیت تری بخره. اما داستان فقط قیمت نیست. شغل‌ها رو نگاه کنید. ساخت کارخونه‌های پرد اونم توی ایران مستقیم 8000 فرصت شغلی ایجاد کرد. یعنی 8000 نفر از مهندسا و تکنسین‌های ایران نانآور خونه شدن و این فقط شغل‌های مستقیم بود. غیر مستقیم هم خیلی از کسب و کارها راه افتاد. مثلا شرکت‌های حمل و نقل، قطعه‌سازان و شرکت‌های ساختمانی همشون رونق گرفت. ولی یه تأثیر عمیق‌تر هم داشت. اونم خودکفایی. حالا دیگه ایران برای تولید آهن وابسته به تکنولوژی خارجی نیست. این یعنی امنیت ملی. یعنی تو شرایط تحریم خط تولید ما متوقف نمیشه. صنعت فولاد کشور حالا روی پای خودش وایساده و این خودش به تنهایی یه دستاورد تاریخیه. و حتی این ثروت فقط توی حساب‌های شرکت‌ها نموند، به جیب مردم هم رسید. بله، درست شنیدید. برای مثال کارگرهایی که شغل جدید پیدا کردن و میتونن خرج زندگیشون رو بدن. و از اون طرف ارزون شدن آهن، ساختمون، مسکن و خیلی از چیزای دیگه. در کل کمک به رفاه عمومی. پس پرد فقط یه تکنولوژی نبود. یه موج مثبت توی اقتصاد کشور ایجاد کرد. الان که از گذشته و حال گفتیم، وقتشه که حالا به آینده نگاه کنیم. آینده‌ای که میتونه قواعد بازی رو برای همیشه واسه ایران تغییر بده. فکر کن یه جزیره صنعتی توی بوشهر داره یه غول میسازه. یه هیولای فولادی که طولش به اندازه 2 تا زمین فوتباله، یعنی 250 متر. اسمش افرامکسه. نفتکش 113,000 تنی. وقتی تحریم بودیم و لایسنس های خارجی لغو شدن، مهندسای ایرانی خودشون دست به کار شدن. از 0 تا 100 طراحی و ساخت این کشتی رو خودشون انجام دادن. توی 2 سال این غول از روی کاغذ اومد توی آبهای آزاد. میشه گفت که این غول میتونه 750,000 بشکه نفت رو یه جا جابجا کنه. فولاد مصرفیش هم 21,500 تنه، یعنی یک کوه از فولاد. حتی انجمن مهندسی دریایی ایران این سازه رو به عنوان سازه برتر فولادی سال انتخاب کرد. میشه گفت که دقت میلیمتری تو هر بخشش حرف اول رو میزنه. اولش این نفتکش سفارش ونزوئلا بود، ولی حالا داره توی آبهای خلیج فارس تست میشه. یعنی ایران نه فقط برای خودش، بلکه برای بازار جهانی هم داره غول میسازه. اونایی که فکر میکردن ایران فقط توی موشک و پهپاد قویه، حالا باید نگاهشون رو تغییر بدن. اونم نگاه به این شاهکار دریایی.
حالا چرا ایران این مسیر سخت رو انتخاب کرد؟ چرا رفت سراغ ساخت یک کشتی 250 متری؟ جوابش یک کلمه است: تحریم. وقتی وزارت خزانه‌داری آمریکا ناوگان نفتکش ایران رو تحریم کرد، حتی خرید کشتی‌های دست دوم هم غیر ممکن شد. کشتی‌های قدیمی دارن فرسوده میشن. خطوط نفتی نیاز به حمل و نقل دارن و ایران نمیتونست برای همیشه وابسته باشه. پس یه تصمیم تاریخی گرفته شد. یا باید زمینگیر بشی یا خودت دوباره بسازیش. شرکت صدرا با وجود تحریم‌های سنگین عهدهدار این مأموریت شد. هدفش فقط ساخت یک کشتی نبود. میخواست ثابت کنه که مهندسی ایران حتی تو سخت‌ترین شرایط هم میتونه روی پاهای خودش وایسه. و این تازه شروع یه داستان بزرگتر بود. داستان تبدیل تهدید به فرصت. تصور کن بخوای یه هیولا رو از صفر سرهم کنی. اول باید استخوان‌بندیش رو بسازی. اینجا استخوان‌بندی یعنی 21500 تن فولاد، معادل 4 تا برج میلاد تهران. میشه گفت که این حجم از فولاد رو قطعه قطعه بریدن، خم کردن و بعد سرهم کردن. این خودش به تنهایی یه حماسه است. اما چالش اصلی تو جوش‌هاشه. اونم 700 کیلومتر جوشکاری. یعنی اگه تمام درس‌های این کشتی رو پشت سر هم بچینی، از تهران تا مشهد میرسی. هر سانت از این جوش‌ها باید عاری از ترک و خلا باشه، چون کوچکترین اشتباه یعنی فاجعه تو دل اقیانوس. مهندسای صدرا با دستگاه‌های پیشرفته و محاسبات دقیق تنش‌های حرارتی رو کنترل کردن تا فولاد مثل پر یه پرنده تاب نخوره. میشه گفت که نهایت دقت اونم میلیمتر به میلیمتر. حالا نتیجه چی شد؟ اونم یه اسکلت بند عظیم که میتونه 113,000 تن فولاد رو تو بدترین طوفان‌ها جابجا کنه. اینجا دیگه مهندسی فقط محاسبه نیست. اونم هنر تبدیل فلز به اقیانوس پیماست که خود دریا هم بهش احترام میذاره. حالا یه سوال بزرگ. ساخت این غول 113,000 تنی چقدر خرج برداشت؟ جوابش توی یه عدد خلاصه میشه: 200 میلیون دلار. بله، برای ساخت 4 فروند افرامکس ونزوئلا این مبلغ رو به صدرا پرداخت کرد. یعنی هر کشتی حدود 50 میلیون دلار. اما قیمت بازار چیه؟ میشه گفت که یه افرامکس 5 ساله تو بازار جهانی الان بالای 72 میلیون دلار میارزه. پس این پروژه فقط یه هزینه نبود، یه سرمایه‌گذاری سودآور بود. تحریم‌ها می‌خواستن ایران رو از دریا دور کنن، اما ایران برخلاف میل اونها راهی پیدا کرد. اونم صادرات مهندسی. اولین سری نفتکش‌ها برای ونزوئلا ساخته شد، کشوری که خودش زیر تحریم بود. میشه گفت که این همکاری هم سود مالی داشت، هم یه پیام سیاسی که میگه ما میتونیم حتی زیر شدیدترین فشارها هم شریک تجاری مطمئنی باشیم. و این تازه شروع ماجراست. حالا تصور کن این درآمد چقدر میتونه برای صنایع داخلی مفید باشه. ساخت هر کشتی صدها شغل مستقیم به هزاران شغل غیر مستقیم ایجاد میکنه. از فولادسازی تا الکترونیک، همه بخش‌ها یه سودی میبرن. اینجا اقتصاد فقط عدد نیست، یه سلاح استراتژیکه. و این سلاح حالا داره هدف بعدیشو نشونه میگیره. اونم خودکفایی کامل ناوگان نفتی. چون وقتی میتونی کشتی بسازی، دیگه نیاز نداری نفتت رو با کشتی‌های اجاره‌ای حمل کنی. این همون نقطه‌ایه که داستان ما وارد فاز جدید میشه. اونم فاز رقابت با زمان. تصور کن توی یه کارخونه هستی. ساعت 3 نصف شبه. هوا سرده. ولی داخل سالن ساخت هوا خوبه. میشه گفت که اینجا زمان خواب نیست دوست من. زمان شکستن رکورد هاست. برای رسوندن افرامکس به آب، هزاران کارگر ایرانی 3 شیفت بی وقفه کار کردن. بعضیاشون 12 ساعت پشت سر هم جوشکاری میکردن. بعضیا قطعات 100 تنی رو با دقت میلیمتری جابجا میکردن. اینجا دیگه نظم اداری نبود، یه عملیات جنگی بود. رکوردهایی که یکی یکی میشکستن. از جمله سریع‌ترین زمان برش ورقالات فولادی و طولانی‌ترین خط جوش پیوسته. هر بخش خودش چالش بود. وقتی سیستم پمپاژ سوخت دچار مشکل شد، تیم مهندسی فقط تو 48 ساعت وقت داشت تا طراحی جدید رو ارائه بده و در کمال ناباوری اونا موفق شدن. میشه گفت که اینجا اشتباه معنی نداشت. هر تأخیر یعنی افزایش هزینه و از دست دادن اعتماد. اما پشت این رکوردها یه انگیزه جمعی خوابیده بود. اونم غرور ملی. کارگران این کار میدونستن که دارن تاریخ رو میسازن. اونها نه فقط یک کشتی، بلکه اثبات میکردن که ایران میتونه هر کاری رو انجام بده.
و این اثبات بزرگترین دستاورد این پروژه بود. حالا این غول فولادی آماده رفتن به آبهای آزاده، اما یه سوال مهم باقی میمونه. اولین سفرش به کجا خواهد بود؟ و اینجا دقیقاً نقطه‌ایه که داستان ما وارد مرحله بعدی میشه، اونم آزمون دریا. به نظرتون انحصار کشتی سازی دنیا دست کیه؟ میشه گفت که چین 34%، کره جنوبی 30% و ژاپن 13%. حالا ایران چی؟ اونم کمتر از 0.3%. یعنی تقریباً هیچی. اما یه روز ایران تصمیم گرفت توی این بازار مسلط بشه. تحریم‌ها باعث شدن که مجبور بشیم خودمون بسازیم. پروژه افرامکس شروع شد. حالا ایران داره نفتکش‌های 113,000 تنی رو برای ونزوئلا میسازه. کشوری که قبلا فقط از کره جنوبی و ژاپن می‌خرید. این یعنی شکستن انحصار. یعنی ایران داره توی یه بازار 200 میلیارد دلاری جا باز میکنه. هر نفتکش افرامکس 72 میلیون دلار ارزش داره. با ساخت 4 تا از این نفتکش‌ها ایران صدها شغل مستقیم ایجاد کرد و فناوری ساخت کشتی‌های بزرگ رو یاد گرفت. حالا میشه گفت که دیگه فقط یه مشتری نداریم. ونزوئلا داره فروند 3 و 4 رو هم سفارش میده. این شروع یه راه طولانیه. ایران با افرامکس ثابت کرد که میتونه با غول‌های کشتی سازی رقابت کنه و انحصارها رو بشکنه. شنبه تاریخی خلیج فارس بود. رئیس جمهور ایران و رئیس جمهور ونزوئلا دوستی رو با یک کشتی گره زدن. اونم نه یک کشتی معمولی، بلکه با همون 113,000 تن فولادی که دستساز مهندسای ایرانی. مراسم تحویل دومین افرامکس با حضور آیت الله رئیسی و نیکولاس مادورو برگزار شد. هر دو رهبر از طریق ویدیو کنفرانس با عرشه کشتی وصل شدند و صحبت کردند. رئیسی گفت تحویل این نفتکش استقلال حمل و نقل دریایی ونزوئلا رو تضمین میکنه و در جواب رئیس جمهور ونزوئلا یعنی مادورو از همکاری استراتژیک دو کشور در مقابل تحریم‌های آمریکایی تشکر کرد. نکته جالب اینه رئیس جمهور ایران قول داد که علاوه بر این دو فروند 2 نفتکش دیگه هم به ونزوئلا تحویل بدن. یعنی مجموعاً 4 افرامکس ساخت ایران در آینده میتونه ناوگان نفتی ونزوئلا رو متحول کنه. این تحویل فقط یه معامله اقتصادی نبود، یه پیام سیاسی قوی به کل دنیا بود. ایران و ونزوئلا هر دو زیر فشار تحریم‌ها هستند و با همکاری با هم یه قطعه بزرگ از پازل استقلال رو کامل کردند. تصاویر مراسم لحظه‌های پراحساسی رو ثبت کردند. پرچم‌های دو کشور کنار هم روی عرشه‌ها قرار داشت و چهره‌های خوشحال کارگرانی که نتیجه هزاران ساعت تلاششون نتیجه داد. این اتفاق نشون داد که حتی در سخت‌ترین شرایط اراده ملت میتونه اقیانوس رو دور بزنه و این تازه شروع یه همکاری بزرگتر بود. غول 113,000 تنی ما فقط توی خلیج فارس شناور نشد. یه جای دیگه هم سر و صدا کرد. اونم توی بزرگترین مراسم جهانی صنعت فولاد. تصور کن توی یه سالن بزرگ نماینده‌های غول‌های فولادی کره، ژاپن و چین نشسته باشن و اسم ایران رو اعلام کنن. اونم پروژه ساخت نفتکش افرامکس صدرا. همه منتظرن یه پروژه معمولی از یک کشور تحریمی رو ببینن، ولی با دیدن جزئیات فنی تعجب میکنن. طراحی بدنه فولادی، تکنیک‌های جوشکاری پیشرفته و مقاومت در برابر خردگی آب شور، همش با فولاد ایرانی. داورها میگن این سطح از مهندسی استانداردهای جهانی رو جابجا کرد. میشه گفت که اون جایزه به ایران رسید و فقط یه تکه فلز نبود، مهری بود روی پشت جلد کتابی به اسم خودکفایی. همونجا بود که غول‌های کشتی سازی فهمیدن که یه رقیب جدید اومده که قواعد بازی رو خودش می‌نویسه. بعد از تحویل نفتکش دوم به ونزوئلا، نوبت به مرحله بعدی رسیده. اونم ساخت افرامکس‌های 3 و 4. این بار دیگه خبری از شوک اولیه یا ترس از نبود دانش فنی نیست. مهندسای ایرانی حالا با تجربه 2 کشتی قبلی میتونن مثل آب خوردن نقشه رو اجرا کنن. میشه گفت که در ادامه حتی سرعت ساختن بیشتر شد. میگن ممکنه که زمان ساخت از 36 ماه به 24 ماه برسه. کارگرهای قدیمی که کمی قبل باهاشون آشنا شدیم، الان آموزش‌های پیشرفته‌تری دیدن. دستگاه‌های جوشکاری جدید وارد خط تولید شدن و کیفیت جوشکاری هم بالاتر رفته. اما هدف فقط تحویل 2 کشتی دیگه به ونزوئلا نیست. مدیران صدرا و خاتم الان چشمشون به بازارهای جهانی، میخوان نشون بدن که ایران میتونه برای کشورهای دیگه هم نفتکش‌های بزرگ بسازه.
حتی صحبت از طراحی نسل جدید افرومکس با موتور دوگانه سوز و مصرف سوخت کمتر هم هست. این یعنی ایران داره از یه سازنده صفر به یه نوآور در صنعت کشتیسازی تبدیل میشه. پس آینده ایران روشن‌تر از همیشه است. خط تولید پرظرفیته، نیروی متخصص آماده است و تقاضای جهانی بیشتر میشه. و این تازه فقط شروع راه برای تسلط ایران روی آبهای آزاده. تصور میکنید ایران توی علم کوانتوم چی کار کرده؟ میدونستید الان ایران تو جمع 5 قدرت برتر کوانتوم دنیا قرار گرفته؟ یه لحظه فکر کنید. تا همین چند سال پیش رتبمون توی تولیدات علمی کوانتوم 23 بود. اما طبق گزارش وب آف ساینس در سال 2024 ایران از اون رتبه 23 در 2014 به رتبه 16 جهان رسیده. یعنی 7 بل صعود فقط تو 10 سال. و این یعنی سریع‌ترین رشد در بین کشورهای اسلامی. حالا تصور کنید که پشت این آمار یه پروژه محرمانه 50 میلیون دلاری در جریانه. بله، 50 میلیون دلار. سرمایه‌گذاری 3 ساله‌ای که قرار ایران رو به یه ابرقدرت کوانتومی تبدیل کنه. اما این فقط اول ماجراست. پشت پرده شبکه کوانتومی 2000 کیلومتری در حال راه‌اندازیه. و از جمله اسکرهای کوانتومی و لابراتوارهای ارتباطی کوانتومی و ساعت اتمی. میشه گفت که توی سکوت کامل دارن کار میکنن. غربی‌ها سعی کردن این دستاورد رو فیک جلوه بدن. اما مقالات علمی و تست‌های عملیاتی ثابت کردن که ایران داره مرزهای محاسبات رو جابجا میکنه. جایی که هیچ رمزنگاری دیگه‌ای در امنیت نیست و این یعنی انقلابی که کل جهان رو تحت تاثیر خودش قرار میده. توی این ویدیو میخوایم دقیقاً با هم ببینیم که چطور ایران از رتبه 23 به 16 رسید و از جمله از پروژه‌های مخفیش و حتی چطور این تکنولوژی آینده و زندگی مردم رو متحول میکنه. با من همراه باشید چون در ادامه میریم سراغ جزئیات همون پروژه 50 میلیون دلاری و حتی افرادی که پشت صحنه دارن تاریخ میسازن. یه لحظه فکر کن، یک کشور تو علم کوانتوم رتبه 23 جهان رو داره. ناگهان یه صعود انفجاری میکنه به رتبه 16. به نظرت چطور ممکنه؟ چون یه پروژه محرمانه پشتش خوابیده. نه یه پروژه کوچیک، بلکه یه ماشین 50 میلیون دلاری. 50 میلیون دلار سرمایه گذاری که فقط یه هدف داره. اونم ساخت پردازنده کوانتومی ایرانی. ولی پولش از کجا اومد؟ اونم از صندوق ملی فناوری‌های راهبردی. بودجه‌ای که قرار ایران رو از مصرف کننده به تولید کننده تبدیل کنه. مهندسای ایرانی دارن روی چیزی کار میکنن که تا دیروز فقط غربی‌ها ساختنش. اونم کیوبیت هایی که میتونن میلیون ها محاسبه رو همزمان انجام بدن. حالا تصور کنید این پردازنده اگه ساخته بشه چی میشه؟ از جمله تمام معادلات امنیتی، مالی، هوش مصنوعی و همه چیز توی ایران زیر و رو میشه. یه انقلاب ساکت که داره توی آزمایشگاه سری ایران شکل میگیره. اما راز اصلی چیه؟ این پروژه فقط یه پردازنده نیست. یه شبکه 2000 کیلومتری کوانتومی هم پشتشه. چون شبکه‌ای که اطلاعات رو با امنیت مطلق جابجا میکنه، هیچ تهدیدی نمیتونه اونو از پا در بیاره. پس این 50 میلیون دلار فقط اول راهه. به نظرت هدف بعدی چیه؟ بلکه رسیدن به کلوپ 5 قدرت کوانتومی جهان. یه باشگاهی که تا امروز فقط آمریکا، چین، اروپا، روسیه و کانادا توش عضو بودن. ولی حالا ایران داره در میزنه و این تازه شروع ماجراست. به نظرتون اون 50 میلیون دلار چطور خرج شد؟ اولش اونو مثل یه نقشه دقیق تقسیمش کردن. اول 12 میلیون دلار رفت سمت تجهیزات پیشرفته. همون دستگاه‌هایی که اتم‌ها رو در دمای نزدیک صفر مطلق نگه می‌دارن. بعدش 8 میلیون دلار صرف جذب متخصص‌های ایرانی شد که تو دانشگاه‌های MIT و آکسفورد درس خوندن. میشه گفت که حقوقشون رو دلاری دادن تا برگردن به ایران.
و حتی 15 میلیون دلار هم خرج ساخت آزمایشگاه‌های امن شد. اتاق‌های ضد لرزه، ضد نفوذ و عایق مغناطیسی. یه آزمایشگاه توی اصفهان، یه آزمایشگاه توی شیراز و یه مرکز اصلی توی تهران. میشه گفت که هر کدوم مثل یه قلعه علمی شدن. اما بودجه فقط اون 50 میلیون دلار نبود. یه بودجه 200 میلیارد تومانی هم از صندوق نوآوری و شکوفایی اضافه شد. میشه گفت که این پول رفت به سمت شرکت‌های دانش بنیان که قطعات کوانتومی میسازن، مثل لیزرهای فوق پایدار و آشکارسازهای تک فوتون. حالا سوال اینه، این همه پول چطور مدیریت شد؟ پاسخ، یه تیم مالی 24 ساعته با نرم افزارهای شبیه سازی پیشرفته که هر ریال رو رصد میکنه. حتی یه خط ارتباطی 10 میلیون یورویی هم از بانک توسعه آسیایی گرفتن، اونم برای روزهای اضطراری. حالا نتیجه، هیچ پولی تو هوا پخش نشد. میشه گفت که هر دلار تبدیل شد به یه قدم بلندتر به سمت پردازنده کوانتومی. و این تازه شروع ماجراست، چون قدم بعدی وصل کردن این آزمایشگاه‌ها به همه جاست. یه شبکه کوانتومی که قرار کل کشور رو دور بزنه. فکر کن یه خط ارتباطی بسازی که هر پیامی رو با ذره‌های نور بفرسته. اون هم ذره‌هایی که اگر کسی بخواد بشکافه خودش هم نابود میشه. این همون شبکه کوانتومی ایرانه. 2000 کیلومتر خطی که تهران رو به اصفهان و شیراز رو به تبریز وصل کرده. هر پیام یه جفت فوتونه، مثل قلاب‌های نوری که جدا کردنشون غیر ممکنه. اگه کسی وسط راه بخواد شنود کنه، قلاب‌ها پاره میشن و پیام‌ها نابود میشه. اینجا دیگه هک معنایی نداره. هر ثانیه هزاران پیام دولتی، بانکی و نظامی با این خط رد و بدل میشه. هزینه ساختش 120 میلیارد تومان فقط برای بخش فوتونیک بود، یعنی نصف بودجه یه فرودگاه متوسط. اما امنیتش رو با هیچ پولی نمیشه خرید. میشه گفت که تیم اجرا 400 نفر بودن، 250 نفر مهندس لیزر و فوتونیک و 150 نفر متخصص رمزنگاری. در کل 18 ماه زمان برد تا کل خط کشیده بشه. و حالا ایران شده تنها کشور منطقه با شبکه کوانتومی عملیاتی. حالا بعد این همه کار، سرعت انتقال داده چی؟ سرعتش 10 مگابیت بر ثانیه است. شاید به پای فیبر نوری نرسه، اما امنیتش بی‌نظیره. توی یه آزمایش هکرهای اروپایی 72 ساعت سعی کردن بشکننش، ولی نتونستن حتی یه بیت رو بخونن. این شبکه فقط برای دولت نیست. بانک مرکزی، شرکت‌های ملی نفت و گاز و مراکز تحقیقاتی هم بست شدن. هر ماه دست کم 2000 تراکنش امن مالی ازش رد میشه. پشت این خط یه آزمایشگاه سری توی اصفهان داره کار میکنه. جاهایی که کیوبیت ها رو تولید میکنن. میشه گفت که هر کیوبیت یه ذره نوریه که میتونه همزمان هم صفر باشه هم یک. و میشه گفت که این دقیقاً همون راز امنیته. حالا تصور کن یک کشور بتونه کل ارتباطش رو غیر قابل نفوذ کنه. دقیقاً این همون قدم بعدی انقلاب کوانتومی ایرانه و شبکه 2000 کیلومتری فقط شروعشه. حالا بریم سراغ اون نیروی انسانی که پشت تمام این عدد و رقم‌ها دارن شبانه روز کار میکنن. آمارش رو گوش کن. 2000 متخصص توی 150 آزمایشگاه مختلف تو سراسر کشور. از دانشمند 60 ساله گرفته تا مهندس 25 ساله. همه توی یه تیم واحد هستن. حقوق متوسطشون ماهی 30 میلیون تومانه. پس محاسبه کن. حقوق سالانه کل تیم میشه 720 میلیارد تومان. اونم فقط برای حقوق. تجهیزات و هزینه‌های جانبی رو هنوز حساب نکردیم. اما نکته جالب‌تر سیستم شیفت بندی 24 ساعته است. یعنی آزمایشگاه‌ها حتی نیمه شب هم تعطیل نمیشن. 300 نفر شیفت شب، 500 نفر شیفت روز و بقیه روی مدل سازی و تحلیل‌ها. بعضی از این متخصص‌ها 72 ساعت تو آزمایشگاه‌ها موندن. اونم فقط با چرت‌های کوتاه. یه مهندس 28 ساله بهمون گفت این پروژه جنگه. اونم جنگ با زمان. حالا ممکنه بپرسین چرا این همه هزینه فقط برای نیروی انسانی؟ جوابش یه جمله است. پروژه‌ای که نیروی انسانی ضعیف داشته باشه، هر چقدر پول داشته باشه محکوم به شکسته. و اینجا دقیقاً برعکسش اتفاق افتاده. یعنی نیروی قوی و نتایج قوی. خب، حالا که نیرو رو دیدیم، وقتشه بریم ببینیم این همه تلاش چه دستاوردهای علمی داشته. تو ادامه رتبه 1 جهان اسلام رو در تولید مقالات کوانتومی رو بررسی می‌کنیم. ببینید توی 3 سال گذشته تیم‌های ایرانی 247 مقاله SIA در حوزه کوانتوم منتشر کردند که 43 تاشون توی 10 مجله برتر دنیا چاپ شده.
این یعنی میانگین هر ماه 6 مقاله با کیفیت. توی این مقالات 18 طرح نوآورانه ثبت پتنت داریم. مثلا طرح چینش کوانتومی نیمه حادی هستش که دقت رو 3 برابر کرده، یا الگوریتم کوانتومی برای شناسایی سریع تومور که زمان تشخیص رو از 3 ساعت به 12 دقیقه رسونده. حالا ببینیم رقبای منطقه چیکار کردن. ترکیه 189 مقاله، عربستان 123 مقاله و مالزی 115 مقاله. یعنی ایران 30% بیشتر از نزدیکترین رقیبش مقاله تولید کرده. تازه این آمار رو سازمان سایمگو اعلام کرده، همون مرجع معتبری که رتبه بندی دانشگاه‌های جهان رو میکنه. طبق گزارشش ایران توی تولید علم کوانتوم تو جهان اسلام رتبه 1 داره و توی تولید علم کوانتوم در کل جهان از رتبه 23 در سال 1401 رسیده به رتبه 16 در سال 1404. حالا این یعنی چی؟ یعنی اگه این روند ادامه پیدا کنه تا 5 سال دیگه ایران میتونه بین 10 کشور برتر دنیا توی فناوری کوانتوم قرار بگیره و این یعنی سلطه علمی توی منطقه. حالا تصور کن یه دانشمند ایرانی داره توی آزمایشگاه سری تهران کیو روی پردازنده کوانتومی 52 کیوبیتی کار میکنه. همون موقع مقالش داره توی مجله نیچر چاپ میشه و همزمان تیم دیگه‌ای هم دارن الگوریتمش رو برای تشخیص سرطان تست میکنن. این همون چرخه کامل تولید علمه، از آزمایشگاه تا جامعه و از همه مهمتر برای مردم. خب تا اینجا دیدیم که ایران تونسته رتبه 16 جهانی رو بگیره و حتی بودجه نجومی جذب کنه و شبکه کوانتومی 2000 کیلومتری بسازه و تیم 400 نفره نخبه رو جمع کنه. حالا سوال اصلی، این همه هیاهو به درد من و شما میخوره؟ جواب پوله. دقیقاً همون پولی که هر ماه از جیبمون میره. اول امنیت بانکی. با رمزنگاری کوانتومی هک کردن حساب‌ها غیر ممکن میشه. آمار رسمی میگه سالانه 200 میلیارد تومان فقط از کلاهبرداری اینترنتی ضرر میدیم. این پروژه میتونه اون عدد رو به 0 برسونه. دوم شغله. تا الان 5000 موقعیت شغلی مستقیم و غیر مستقیم ایجاد شده. از مهندس نرم افزار تا تکنسین فیبر نوری. میشه گفت که حقوقشون هم 40% بالاتر از میانگین صنعته. سوم صادراته. نرم افزارهای امنیتی کوانتومی ایران الان به 15 کشور صادر میشن. درآمد سالانه‌اش 50 میلیون دلار. این یعنی ارز وارد کشور میشه و ارزش پول ملی تقویت میشه. پس این پروژه فقط یه بازی علمی نیست، یه ماشین پولسازیه که مستقیم به زندگی شما وصله. اما یه شرط بزرگ داره، اونم زمان. چون اگه دیر باشه رقب‌ها جلو میزنن و همه این سودها آب میشه و میره تو زمین. الان رسیدیم به همین بخش، جایی که قراره ببینیم چطور تیم پروژه تایملاین رو فشرده کرد و تو 4 سال چیزی رو ساخت که دنیا فکر میکرد 10 سال طول میکشه و بعد میفهمیم که چرا این عجله همه چیز رو تغییر داد. تا اینجا فهمیدیم که ایران توی کارش توی میدون کوانتوم چقدر سنگین تموم شد. اما یه سوال بزرگ هنوز باقی میمونه. اصلاً کل این پروژه چند سال طول کشید؟ جوابش یه عدد دیوونه کننده است. اونم فقط توی 4 سال. بله، درست شنیدید. از سال 1400 تا سال 1404. این یعنی هر سال یه دستاورد عظیم، هر ماه یه قدم بلند. سال 1400 پروژه رسما کلید خورد. سند ملی کوانتوم امضا شد و 200 میلیارد تومان اولیه آزاد شد. بین سال 1402 و 403 شبکه کوانتومی 2000 کیلومتری تکمیل شد و اولین فوتون‌های رمزگذاری شده فرستاده شدند. اوایل سال 1400 پردازنده کوانتومی نمونه اولیه ساخته شده رو تونست تا 50 کیوبیت رو مدیریت کنه و در ادامه سال 1404 تست‌های امنیتی آغاز شد. هکرهای اروپایی 3 بار تلاش کردن نفوذ کنن و هر 3 بار هم شکست خوردن. ولی الان تو آخرای سال 1404 دقیقاً کجاییم؟ الان در آستانه عرضه تجاری هستیم. یعنی تا کمتر از 1 سال دیگه اولین سرویس‌های کوانتومی ایران وارد بازار میشه. اما چطوری تونستن این حجم کار رو توی 4 سال تموم کنن؟ پاسخش یک کلمه است: برنامه‌ریزی دقیق. 128 مرحله کاری تعریف شده. هر مرحله یه مهلت دقیق هفتگی داشت. 98% مراحل سر وقت انجام شدن. فقط 2% تأخیر داشتن که اونم به خاطر تحریم‌های سخت‌تر بود. تیم پروژه 24 ساعته کار میکرد. حتی تعطیلات رسمی هم متوقف نشد. حالا نتیجه: الان ایران 2 سال از برنامه جهانی جلوتره. اما
همه اینها یه سوال دیگر هم به وجود میاره. اصلا این پروژه چقدر سود داره؟ آیا سرمایه‌گذاری 50 میلیون دلاری و اون 200 میلیارد تومان به صرفه بود؟ جوابش رو توی ادامه میگیریم، جایی که عددهای سودآور حیرت‌آور میشن. توی 4 سال اول درآمد حاصل از خدمات امنیت کوانتومی و شبیه‌سازی به 300 میلیارد تومان رسیده. سود خالص سالانه هم 150 میلیارد تومان رو رد کرده. یعنی نرخ بازگشت سرمایه این پروژه 75% بوده. تو هم میدونی یعنی چی؟ برای مثال به ازای هر 1 تومان سرمایه گذاری 1750 تومان برگشته. حالا وقتشه بریم سراغ اشتغال. 2000 نفر به طور مستقیم توی این اکوسیستم کار میکنن، از مهندس تا پژوهشگر، و دست کم 5000 شغل غیر مستقیم هم ایجاد شده. و حتی یه نکته خفن‌تر، این فناوری سالانه 50 میلیون دلار از خروج ارز جلوگیری کرده. دیگه لازم نیست برای خرید سخت افزارها و نرم افزارهای خارجی دلار بدیم. حالا وقتشه حساب ارزش افزوده فناوری رو بکنیم. میشه گفت که به رقمی نزدیک به 1000 میلیارد تومان میرسه. یعنی تقریباً 5 برابر کل هزینه‌های اولیه. حالا سوال اصلی اینه: این سودها کجا میره؟ جوابش رو توی آخر ویدیو دقیقاً جایی میبینیم که چطور این ثروت به جیب مردم برمیگرده و ایران توی نقشه جهانی تثبیت میشه. همه مسیر این پروژه رو با هم رفتیم. از اون شوک اولیه تا اینجا. ایران تونست از رتبه 23 به 16 جهانی برسه. سند ملی کوانتوم رو امضا کنه و 50 میلیون دلار سرمایه گذاری کنه و شبکه 2000 کیلومتری رو راه بندازه. 2000 متخصص توی 150 آزمایشگاه، 247 مقاله SIA و 18 پتنت نوآورانه. همه اینها واقعی و مستنده. این یه داستان تخیلی نیست دوست من. یه پروژه ملی کاملا واقعیه. تمام منابع، اسناد و سایت‌های معتبر رو توی توضیحات همین ویدیو براتون گذاشتم. میتونید خودتون بررسی کنید. حالا نوبت شماست. اگه این نبرد پنهان رو دوست داشتید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و اون زنگوله رو بزنید تا از ادامه ماجراها با خبر بشید. نظرتون رو حتما توی کامنت ها بنویسید. میخوام بدونم که چقدر این حرکت براتون الهام بخش بوده. پروژه کوانتوم ایران تازه شروع شده و شما هم میتونید بخشی از این تاریخ باشید. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشید و تا اون موقع بدرود.